دو. دو. سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم امروز با 5 تکنیک خفن بچه‌ها. تکنیک های چاقو. خب بچه‌ها اومدیم با تکنیک اول چاقو. موقعی که حریف میخواد با چاقو به ما حمله کنه. من یه نکته قبل از شروع تکنیک‌ها بهتون بگم. غیر ممکن طرف خدای رزمی هم باشه با چاقو بهش حمله کنه، حداقل چند تا خراشو برمی‌داره. پس این توهم از ذهن خودمون خارج کنیم. این یه نکته دوم این که بچه‌ها پیشنهاد ما اینه که تا چاقو دیدین فرار کنید. یعنی من خودم به شخصه اگه چاقو ببینم فرار میکنم، چون چاقو سلاحی که هیچ چیز روش نوشته نیست که بخوام بگیم که تکنیک قابل اجرا میشه. اما ما چند تا تکنیک بهتون میگیم بچه‌ها، تکنیکایی که در برابر چاقو میتونیم دفاع کنیم. این تکنیکا رو موقعی استفاده کنیم که دیگه واقعا تو اضطرار باشیم و واقعا نتونیم فرار کنیم، اون موقع میتونیم از این تکنیک‌ها استفاده کنیم. ببین بچه‌ها، برای تکنیک اولین چیزی که تو درگیری چاقو مهمه همینه، اینکه بتونیم خودمون از مسیر چاقو و مسیر آسیب دور کنیم. حریف میاد به حمله کنه، دست ما یک رد میکنیم و با مشت، با این قسمت دست داخل دست حریف ضربه میزنیم برای گرفتن چاقو. یه بار بچه‌ها نگاه کنید، حریف میاد، یک رد کردن دست، دو ضربه داخل دست حریف که چاقو بیفته. و از همینجا بچه‌ها، از همینجا با گرفتن دست حریف کاملا پایین میاریم. بچه‌ها خدایی زحمت داره میکشه. حالا من زحمت نمیکشم، ایشون که زحمت میکشه کتک به خاطر ایشون هم شده حمایت. یک از مسیر خارج میشیم، دو ضربه داخل دست حریف، سه کنترل دست از همینجا با فشاری که پشت دست میاریم همزمان و میتونیم ضربه پشت پای حریف هم بزنیم اینجا. تعادل حریف به هم بزنیم و حریف رو کاملا کنترل کنیم. سریع میاد حمله کنه، یک دو اینجا کنترل. خب بچه‌ها اومدیم با تکنیک دوم. یک خب بچه‌ها گوش بدین، چند تا چیز اشتباه. دست رو پایین‌تر بخوایم دفاع کنیم، چاقو مستقیم میره تو گردن ما. از بالا دوباره حمله کن. بخوایم بعد یا شل دفاع کنیم، باز چاقو میره تو بدن ما. اولین چیزی بچه‌ها دفعه قبل هم گفتیم، تو تکنیک قبلی هم گفتیم، این که از مسیر ضربه خودمون رو خارج کنیم. حالا چه جوری بچه‌ها؟ حریف میاد ضربه بزنه، برای دفاع بچه‌ها قسمت بالای دست دفاع می‌کنیم. بالای دست دفاع می‌کنیم و بالای دست رو دفاع میکنیم بچه‌ها و سعی میکنیم کاری کنیم که چاقو نتونه تو مسیر ادامش بیاد به ما ضربه بزنه، به ما بتونه ضربه بزنه. حریف میاد به ما حمله کنه، یک من دفاع میکنم، دو از زیر آرنجش کنترل میکنم. برای چی؟ برای اینکه نتونه بهم ضربه بزنه. از زیر آرنج حریف رو کنترل میکنم و کاملا با یه چرخش ساده حریف رو پایین میارم. بچه‌ها گفتیم بالای دست دفاع کنیم. بچه‌ها البته چون این چاقو کوتاهه، با اون معروف جلوی ضربهشو میگیره. اگه چاقوی بلند باشه این دفاع به هیچ وجه کاربرد نداره. حریف میاد ضربه بزنه، یک به محض اینکه دستو گرفتیم از پشت دستو کنترل میکنیم اینجا بچه‌ها. چون دست فشار بهش میاد بچه‌ها، دست ما کاملا فشار به دستش میاره، حریف مجبور میشه بیاد. کاملا دست حریف. اومدیم با تکنیک سوم بچه‌ها. این دیگه بچه‌ها میخواد خراش بندازه، میخواد خش بندازه. از تو که حرفه‌ای هستی چجوریه؟ جفت دست میریم داخل بدن حریف و از همینجا ضربه داخل گردن حریف و با آرنج و ما پشت بود دست حریف رو کاملا کنترل میکنیم و یک بچه گفتیم جفت میریم داخل بدن حریف که نتونه به حریف واکنش نشون بده. بعدش ضربه از همینجا که جفت دفاع کردیم، ضربه داخل گردن حریف، پا پشت پا و ضربه داخل اینجا. بچه دقت کنید، الان چاقو کاملا تحت اختیاره. خب بچه اومدیم با تکنیک چهارم از تکنیک‌های چاقو. خب کسی که چاقو تو دستش هست، بهترین نقاط برای ضربه زدن چیه؟ یک من میرم برای دفاع داخل دست حریف. خیلی ساده، یک دفاع کردیم. دو یکی از بهترین نقاط بچه داخل خود دسته،
داخل خود دست این قسمت میتونیم ضربه بزنیم و اومده 1 2 و برای ایجاد فاصله 3 روی زانوی حریف و ما میتونیم خیلی ساده فرار کنیم 1 اینجا 2 این میشه بچه به صورت سرعتی و یکم شدت ضربه رو بیشتر. خوبی؟ ببخشید بچه تکنیک کاربرد داره پس حتما حمایت کنیم. بریم برای تکنیک 5. خب بچه بعد از یه استراحت چند دقیقه تا پای علیرضا سالم شد و برگشت دوباره اومد برای اجرا، اومدیم برای تکنیک آخر و تکنیک 5. تکنیک میاد میاد اول کار بچه ما باید خودمون از محیط ضربه دور کنیم. با کجا قسمت آرنج حریف که میتونیم حریف کاملا رد کنیم. 1 اینجا رد کردن و 2 از همین زیر نه ترس از ضربه داخل گردن حریف و پشت پا میتونیم بزنیم. الان پاش آسیب دید من نمیزنم، به جاش میتونیم از موی حریف یا چشم حریف استفاده کنیم برای پایین کشیدنش. 1 از مسیر خارج، 2 داخل گردن حریف ضربه بزنیم، گوش حریف، چشم حریف، اینا همه محیط آزاد. من الان گوش میگیرم اصلا کاملا حریف رو کنترل. مجموع 5 تا تکنیک امروز بچه‌ها حتما حمایت کنید، ساب کنید. حمایت شما بیشتر انگیزه رو به ما میده و فعالیتتون رو حتما بیشتر می‌کنید. تو ندید. خیلی دوستون داریم، موفق و پیروز باشید.